سلام عرض میکنم حضور همه شما هموطنان عزیزم، شما مردم خوب و شریف ایران اسلامی. پنج شنبه شب شما به خیر و نیکی و شادمانی باشه. شب بسیار بسیار خجسته و مبارکی هست. عید با عظمت مبعث خاتم پیامبران حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم، عید برانگیخته شدن ما انسانها به سمت و سوی کمال و سعادت حقیقی. آرزو میکنیم که به همه آرزوهای خوبتون شما مردم عزیز و بزرگوار ایران اسلامی برسید. در آستانه خلق حماسه بزرگ سیاسی شما مردم هم هستیم. باز هم حضورتون بهترین ها رو و بهترین آرزوها رو تقدیم میکنیم و در خدمتون خواهیم بود در دنباله برنامه های شبکه اول سیمای جمهوری اسلامی ایران. همینک نوبت پخش برنامه مستند تلویزیونی یک آقای غلام علی حداد عادل، نامزد محترم ریاست جمهوری به مدت 30 دقیقه می باشد. این نوبت بر اساس قرعه کشی تعیین شده است. فیلم مستندی که پخش خواهد شد به نام مرد آرام میدان توسط ستاد انتخاباتی آقای غلام علی حداد عادل و به مدت 28 دقیقه و 50 ثانیه تولید شده و صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران نقشی در تولید، محتوا و کاهش مدت زمان آن ندارد. به عنوان شخص حقیقی به صورت مسلمان در انتخابات و در تبلیغات انتخاباتی شرکت داریم و بگو بار خدایا چنان کن که در هر کار در اون شدی داشته باشن به راستی و درستی و بیرون شدی هم به راستی و درستی و از نزدکیش برای من قدرتی یاری دهنده قرار. من متولد 19 اردیبهشت 1324 هستم در جنوب تهران، خیابان ری. فکر میکنم اون موقع 3 ساله بودم. هیئتی داشتیم توی محله که پدرم و پدر پدرم و پدر مادرم اینا عضو این هیئت بودن. هیئت هر سال میرفت مشهد، این عکسو در مشهد برداشتن. حدود 5 سالگی به مدرسه رفتم. معلمم من رو قابل نمیدونست که به من درس بده یا از من بپرسه. ظرف حدود 2 ماه من خوندن نوشتن یاد گرفتم. این دکتر شخصیت چند بعدیه. اولین شخصیتشون یه شخصیت علمی، شخصیت
در واقع فلسفی، شخصیت منطقی و به یک نوعی یک شخصیت فرهنگی است. رئیس خوبی هستم در فرهنگستان، رئیس بسیار خوبی هستم، هم دانشش رو داره هم متوازی هم. بنده در مهر 42 وارد دانشگاه تهران شدم و سال 50 فوق لیسانس خوندم دانشگاه شیراز، فوق لیسانس فلسفه گرفتم و امتحانم دادم و شدم دانشجوی دکتری فلسفه. تو همین موقع دستگیر شدم و به زندان افتادم و ریختن تو منزلمون و ساواکیا، همین دکتره گرفتن، همین اون مجید شهید مجیدم رو گرفتن. یک مدتی به قول معروف در مهمانسرای امیر مهمان بودم. و آیا برنامه برای باز کردن فضای انسداد سیاسی داخل دانشگاه، مشخصا تسهیل اخذ مجوز و فعالیت تشکل‌های دانشجویی و نیز کاهش برخوردهای سرکوب‌گرایانه با فعالین دانشجویی را دارید؟ حالا بیش از این عبارت ها صد تا دیگه هم نمید، ولی الان همین جلسه شما که تصمیم میکنه اگه خیلی از سرکوب میترسید، الان معلومه نمیترسید که به این راحتی دارید. هر آمدم دو مرتبه دکتری رو ادامه دادم تا آخر 53 درسای دکتری فلسفه رو خوندم، رساله دکتری انتخاب کردم، اونم تا 57 تقریبا کارش تموم بود دیگه، مقدارش هم نوشته بودم که انقلاب شروع شد. نکته دوم، شخصیت انقلابی است در پس این چهره آرام، یک شخصیت انقلابی و به شدت معتقد به اسلام ناب و انقلاب اسلامی و ولایت فقیه و معتقد به مردم و عاشق مردم وجود دارد. چون که دیدم تو را ورق شستن دیگه، حالا ایستگاه انقلاب که رسیدیم دیگه همه پیاده شدیم، هر کی هر مقصدی که داشت فراموش کرد اون مقصد رو، گفتن ایستگاه انقلاب همه پیاده شد. بعد از انقلابم تو همه عرصه‌ای که ازش کار خواستن حضور فعال و جدی داشته. دو سه روز بعد از انقلاب رفتم به صدا و سیما، تازه صدا و سیما به دست انقلابیون افتاده بود، بنده مرتبا متن می نوشتم برای خونده شدن از رادیو، گاهی هم خودم می خوندم. از اسفند 57 بنده معاون وزیر بودم. در دوران جنگ مسئول تولید کتاب‌های درسی بودم. همه شاهد بودن که در دوران جنگ ما مشکلاتی حتی با مواد غذایی خودمون داشتیم، اما هرگز هیچ کلاسی با کمبود کتاب درسی مواجه نشد. چه کسی این کار رو مدیریت کرد؟ و در همون سالها کارهای اساسی رو بنده طراحی کردم که آثارش امروز در دانشگاه ها دیده میشه و یکی از اونها همین المپیادهای علمی بوده که خب حالا شما میبینید چقدر در رشد علمی کشور مؤثر بوده. این عکس هم که میبینی مربوط به دیدار دانش آموزان المپیادی هست با دکتر حسابی. بحث نمایندگی مجلس بوده در چند دوره و خصوص در اون دوره بسیار پرتنشی که ما مجلس ششم رو داشتیم. سالای بسیار سختی بود، بسیار سختی بود.
من هر روز که میرفتم مجلس با انتظار حادثه میرفتم، نوعا هم اون حادثه اتفاق. متنی رو که بنده قرائت میکنم متنی هست که نمایندگانی که امروز استعفای خود رو تقدیم هیئت رئیسه مجلس میکنند مشترکاً امضا کردند و این متن قرائت مثل 136 تا نمایندهی که نامه نوشتن و توصیه کردن که جان زخم خود به هم نظر نهده بروشن. یه جریان سیاسی احساس میکرد که داره عمرش تمام میشه و با تمام قوا سعی میکرد که زنده بمونه. اما دو سال تلاش برای اصلاح قانون انتخابات، مذاکرات و مناقشات و انذارها گوش شنوایی نیافت و همچنان بر طبل خودکامگی نواخته شد. بعد از پیروزی آبادگران در انتخابات شورای شهر دوم، ما اقلیت مجلس ششم مثل آدم هایی بودیم که از زیر آوار در اومدیم نفس کشیم. آقای دکتر محور این فرکسیون بودن. در باب شرکت مردم در انتخابات چه در تهران و چه در شهرستان ها نیز مردم خود علی‌رغم بمباران تبلیغاتی دشمنان انقلاب شاهد حضور رای دهندگان در پای صندوق های رای بودند و نمیتوان و اینا خیلی عصبانی برن شدن یه حرفای ضد انقلابی زدن. منم برایستم گفتم این همون مجلسی که ملت باید داد که دیگه تمام بشه کار، این همون مجلسی که باید عوض بشه و نمیتوان با یک سخنرانی و ارائه آمار نادرست مردم و حضور آنان را در انتخابات انکار کرد. گروهی که در مجلس ششم اقلیت بود اکثریت شد. این اکثریت من رو که در مجلس ششم رئیس فراکسیون اقلیت بودم به عنوان رئیس مجلس انتخاب کرد. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. من به عنوان عضو هیئت رئیسه مجلس شورای اسلامی این آغاز یک پایان بود. مجلس هفتم کلان‌نگر با بزرگواری با دولت آقای خاتمی برخورد کرد. یک سال اول ما و یک سال پایان دوره 8 ساله آقای خاتمی رو با همدیگه به رفاقت گذروندیم. یکی از وزرا رو استیضاح کردیم که مجلس رأی نداد. یه وزیر دیگه ایشو معرفی کرد. من انقدر تلاش کردم تا اون وزیر آقای شریف‌زادگان وزیر رفاه اجتماعی با 3 رأی اضافه انتخاب شد. آقای خاتمی از ریاست جمهوری زنگ زد از من به عنوان رئیس مجلس تشکر کرد که همراهی کردم با دولت. ما رفاقتمون محفوظ بود، اختلاف فکریمون هم محفوظ بود، ولی سعی کردیم جامعه رو آرام کنیم. اولین ویژگی ایشون صداقت و اخلاقی برخورد کردن آقای دکتر. به قرآن که من الان تازه ازدواج کردم کمرو داره زیر اینجا دنیا میشتم ماه پیش رفتم ماست خریدم یک کتی میزه الان یک خریدم یک کتی میزه رفته 1000 تومن دریه ما رفتم تو رو ابوالفضل به فکر این ملت لیسانس روابط بین الملل هر سال این طور خودم 8 سال تو جبهه بودم. چرا چه
انتظار از شما هم همینه. انتظار از شما هم همینه. همینطور ضمانت کنید. ما استقامت کنید. ان‌شاءالله یه انتخابات خوب، یه انتخاب خوب. من اینجوری بشه واقعا خیلی خوب. ان‌شاءالله. حاج آقا برنامه اقتصادیتون تو برنامه کی میاد؟ ان‌شاءالله. اعلام بعد از اون قرعه کشی. همیشه یه عده تند عصبانی هر کسی رو که در عالم سیاست سریع عصبانی نشه لیبرال میخونن و محافظه‌کار میخونن و در واقع ممکنه سازشگر بخونن دیگه. اینا طبیعیه در عالم سیاست دیگه، هر کی خربوزه میخوره پای لرزشن مینشینه. مجلس هفتم کلانمگر با بزرگواری با دولت آقای خاتمی برخورد کرد و بعد هم با دولت آقای احمدی نژاد تعامل داشت. اختلافات در پشت صحنه کاملا مدیریت میشد، حل و فصل میشد. در صحنه علنی به میزانی که توان داشتیم با کمک دولت مسائل رو جلو میبردیم. بنده در این حال که سعی میکردم تصادم بین مجلس و دولت ایجاد نشه، دیدم اینجا دیگه نمیشه. قبلا همه رو سعی میکردم با مذاکره، با رایزنی، با خونسردی حل کنم. البته کوتاه نمیمدم، منتها قضایا رو پشت صحنه حل میکردم، اینقدر پیگیری میکردم تا به یه حل مرضی المرامی برسه. من الان 13 ساله تو متن مجلس هم، صبح تا شب اونجا همین بحث هاست. کلی از این سیاست های کلی که تصویب شده، چشم‌انداز که تصویب شده، همش از زیر دست ما رد شده. در مقام رئیس مجلس، در مقام رئیس کمیسیون، در مقام نماینده تهران، در مقام یه نماینده که نسبت به 90% 95% نمایندگان دیگه از بقیه مسن‌تره، با سابقه تره در مجلس، در مقام کسی که در مجمع تشخیص مصلحت سالهاست عضو، در شورای عالی انقلاب فرهنگی سالهاست عضو. توجه به این که چه نسبت معقولی رو منطقی رو در واقع میتونه برقرار بکنه با سایر قوا، برای این که همه رو به عنوان یک تیم ببینه، چگونه میتونه به دولت کمک کنه که دولت در امور خودش موفق باشه، چگونه میتونه به دستگاه قضایی کمک کنه که دستگاه قضایی در امور و فعالیت خودش موفق باشه. فقط خودش رو و مجلس رو ندیدن، بلکه مردم رو و مشکلات مردم رو و منافع ملی رو دیدن و توجه به این که اگر به دولت کمک کنه دولت موفق بشه، جبهه انقلاب تقویت میشه و انقلاب و نظام از یک سطح بالاتری از کارآمدی برخوردار میشه، این رو مورد توجه قرار دادن. کشور ما الان به دلیل کشمکش که کارآمدی مدیرانش کم شده بسیار محکم و متقن عمل میکنند، اما اینکه این معناش این باشه که به شدت جناحی باشن، از افراد جناح‌های رقیب استفاده نکنن یا حاشیه مشورت پذیری خودشون رو محدود کنن به چند نفر، هرگز ما در ایشون ندیدیم. من این نقش رو در خودم می‌بینم که بتونم بین قوا آرامش ایجاد کنم و صمیمیت، چون هیچی برای خودم نمی‌خوام. بنده مخصوصا از سال 78-79 به بعد که نرفتم گوشه حجره و دفتر دانشگاه فقط فلسفه کانت بخونم، که من سرکار دارم با مسائل کشور. یکی از کاندیداها میخواد صحبت شما رو بشنوه، دوست دارید کدومشون بشه از این مشخصه؟ چرا دارم؟ من دروغ نگم هر دروغ هستم. آقای شما حضرت به درد مدار آدم خوبی هستید، خودتی دنیه نمید خلقه کو امکانات؟ اونی که رای داریم اگه من میبینه گوش بده، اونی که رای داریم براش ستار گذاشتیم، با فامیلا براش رای جمع کردیم، جگر ما رو سوراخ کرد، با
آقا حال اونا که ما رو نمیشناسن. بس خیلی معلوم برو خدا قسم میگم من خدا رو یه مادرم این حتی اگه اونو پخشش نمی کنیم به صدای مسئولین به گوش مسئولین برسیم. بابا دیگه مشکل ساز می هر کی میگه مشکل داره ولی مشکل رو مشکل اضافه می کنه. آپارسان داری یه خونه بود از شاهوری یه ملیون 200 بود حالا شده 100 میلیون تو با تو شاسا بود که سن اون با تو شاسا بود 600 تومن کیلو داره زندگی می کنه. هر کس بره این چون شو بره سمری غمگی می کنه. من همین دارم میگم ولی مخش نمی کنه به قرآن نمی کنه به اون که کلی بلدی نمی کنه. چی رو باید مخش همین که داری می کنه همین که داری خواهد کنه مخش نمی کنه اون چی دوست داری بگیم اینه که همه داری می کنه همه نامتی هم مردم بکنن این گرونی بیاد با این بلاد جوون ها فقط برستن فقط کارهای جوون ها مشکل جوون ها مشکل من دیگر مردم شالا که هر که میاد فقط بر مردم کن دلسوز مردم باشه. خدا وکیل هیچ کدومشو مردم نداره اگه برنامه داره تو نشون بده نه توی سایتی برنامه هست نه یه بروشوری هست شده بیدونه فقط اونجا ما برنامه داریم خب تو برنامه شما که اقتصاد بلدی خب یه برنامه داریم رفتاره چیه؟ هیچ رفتاره نداره فقط نه ما اینجوری میکنیم ما اینجوری میکنیم خب چی کار میکنیم؟ توضیح بده خواهی حد داده شما چه وقت میکنیم؟ بند دولت خودم رو دولت تقوا و تدبیر نامیدم چون معتقدم همه گرفتاری های ما یا از بی‌تقوایی یا از بی‌تدبیری یا از هر دو که دیگه وامصیبت. یک راه حل کوتاه مدت دارم یه راه حل میان مدت. راه حل کوتاه مدت این است که ما با تمام توان تلاش کنیم نرخ ارز تثبیت بشه و ارزم تک نرخی بشه و بعد در میان مدت بنده برای حل مشکلات اقتصادی کشور معتقد به اجرای جدی قانون سیاست‌های کلی اصل 44 هستم. تلاش خواهم کرد که نهضت ازدواج آسان در این کشور رایج بشه. از حالا خبر دارید که چه کسانی یارانشو بخواهم بود برای اداره کارخانه؟ این وقتی من 100 تومن من از یک کالا از یک کالا در پولی ملی از در پولی ملی پولی ملی پولی در یعنی ما هم تناسب داره من 20 از 100 باره کالا داری بیشم به من 100 تومن 20 تومن شده باید مالیت میگیره میشون خیلی من 20 تومنه اون خیلی جامعه شد تو منه ست تومن کلا هست. جناب دکتر حداد عادل مبتنی بر همین گفتمان پیشرفت اسلامی دستور تدوین برنامه دولت 11 رو دادند. ما ماده‌ای که به قیمت مثلا فرض کنید یک واحد به چین میفروختیم با وقتی میخواستیم ماده دست پنجمش رو بخریم به قیمت 100 واحد همون رو دوباره بده از چین چیه همین الان داریم میخریم. حاصل این تحقیق قریب به 24 مجلد است. اسم این اندیشکده نشان می‌دهد که تلاش ها معطوف به وظیفه قوه مجریه است تا دولت اسلامی که یکی از مراحل رسیدن به تمدن اسلامی است یعنی دوردست رو نگاه کردن و برای دولت اسلامی برنامه های تهیه کردن که انشاءالله جزء مجموعه های راهنمای عمل این بنده خواهد بود در صورت موفقیت در انتخابات. تشکر پسنداز رو مشاهده میکنیم یعنی سهم پسنداز از تولید ناخالص داخلی یعنی یه نقشه راه کامل و ما میدونیم مسیر حرکتیمون بر اون مبنا طراحی شده. اکثر قریب به اتفاق کشاورزای کشور فقیرن یعنی جمعیتی که 85 تا 90 درصد خوراک مردم رو تامین می‌کنه. هر وزارتخونه طبق این برنامه‌هایی که تولید شده مبتنی بر این اسناد اولویت‌های خودش رو می‌تونه بشناسه. طبیعتاً مبنای سیاست خارجی ایشون حفظ عزت، اقتدار و مصلحت کشوره. چرا فکر میکنید ارزش های شما به حکومت همون ارزش های مردم است؟ نظر مردم بخشیدن بیت المال به سوریه و لبنان نیست در حالی که خودمان گرسنه ایم. نظرتان را بیان کنید.
در طول این 34 سال هم مواضع اصولی خودش رو حفظ کرده و هم در موارد بحران، فتنه و سایر مراحل ما از ایشون به صورت یک نواخت موضع برتر رو دیدیم. تو قصه ماجرای فتنه خیلی ها به قول معروف آسبور و آسبیا بودن و تمایلی نداشتن که خرج کنن خودشون. شما از آبروی خودتون نمیترسیدین که این همه خرج کردین؟ اونم آقای احمدی نژادی که توی قصه تغییر ریاست مجلس بعدی تاثیرگذار بود. شما داشتید از کسی طرفداری میکردید که رئیس جمهور شد در حالی که مخالف شما بود و مجلس رو تغییر داده بود، کابینه و آرایش سیاسی مجلس. من از آقای احمدی نژاد دفاع نمیکردم، من از نظام دفاع میکردم، من از انقلاب دفاع میکردم، من از جمهوری اسلامی دفاع میکردم. تک تک مردم این کشور با هر سلیقه‌ای، هیچ کس حاضر نیست حتی یک رأی هم با تمرکز از یک نامزدی گرفته شود و به کس دیگری داده شود. من میدونستم که احمدی نژاد بهانه است. من چون اون جماعت رو میشناختم، چون با بنیاد فکری اونا آشنا بودن، میدونستم که دعوا بر سر احمدی نژاد نیست. من در انتخابات سال 88 دوره قبلی ریاست جمهوری فقط نیتم دفاع از حق بود و میخواستم اینا اگه حق با اینا بود برم به رهبری گزارش کنم که آقا اینا درست میگن، تو انتخابات تقلب شده، وظیفه ما انجام بده و اگر نشده بیام به ملت بگم که نشده. برای بنده سخن ایشون یک جایگاهی فراتر از جایگاه قانونی داره، یعنی من سخن ایشون رو فقط با گوشم نمیشنوم، با دلم میشنوم و همیشه میگم من به اندازه‌ای به شخص رهبری علاقه‌مندم و معتقدم که اگر ایشون رهبر هم نبودند من همین رابطه رو با ایشون میداشتم. حالا اگه من به شما میگم اگه شما برای رأی آوری در این قصه مجلس پیش رو نیازمند قطب سازی هستید، حاضرید که یک کسی رو سیبل مقابل قرار بدید و در قطب او خود هویت خودتون رو تعریف کنید؟ سعی میکنم کار غیر خدایی نکنم، دعاش میکنم که فقط تقوا داشته باشه، صالح باشه. از اول عمرم هم همین دعا رو بهش میکنم. اگه الان عمو مجید رو ببینید چی میگید؟ نمیتونم بگم چی میگم، نمیدونم چی میگم. بگوید ایشون به شما چی میگید؟ اون به من ممکنه بگید که تو بعد از من وظیفتو خوب انجام ندادی. من از این میترسم، ایشالله که ما رو ببرن نزدیک اون جاهایی که اونا رفتن. خدا شاهدت بارها بارها بهش گفتم، گفتم اگر باز پیش از این خرابی ها بود میتونستی، گفته من با خدا معامله میکنم. ای وطن من میخوام
شور و عشق و ایمان. با تو بسته ام پیمان، ای وطن من، ای وطن من، در راه، ای وطن من، ای وطن من، جان می‌دهم ای جان.